سلام به همه شما رفقای باحال، خوش اومدین. به جایی که قراره حال دلمون رو یه کمی بالانسش کنیم، انرژیامون رو جمع کنیم و بهتر کنیم، اینجا همون جایی که میخوام بهت یادآوری کنم که تو خیلی با ارزشی، تو خیلی بیشتر از چیزی که فکر میکنی توانایی داری. آره، خودت رو میگم. هیچ بهونه، هیچ ترسی، هیچ محدودیتی جلوی کسی که تصمیم گرفته ادامه بده وای نمیسته. پس آماده باش، از همین لحظه میخوایم با هم پرواز کنیم، بسازیم، پیش بریم و بدرخشیم، چون زندگی به خدا کوتاه‌تر از اونیه که بخوایم با شک و تردید حرومش کنیم. اینجا قراره با هم بگیم میتونیم و بعد بهش عمل کنیم، اونم فقط با نور الهی که از تو کلام حافظ به همون میرسه. کاری که روزانه داریم انجامش بدیم اینه که نشونه هایی رو پیدا کنیم که توی زندگیمون باعث بشه کمتر اشتباه کنیم، بتونه یک لحظه توی یک بزنگاه خاص به همون کمک کنه که اون تصمیم درست رو بگیریم. پس اگر آماده هستی چند ثانیه سکوت میکنم تا پس ذهنت فرصت داشته باشی که تمرکز کنی. حافظ میگه عمر بگذشت به بی حاصلی و بلهوسی، ای پسر جام میم ده که به پیری برسی. حافظ میگه کل عمر تا اینجا فقط توی کارهای بیفایده و دنبال هوس دویدن گذشته، یعنی به جای اینکه یه راه درست و با هدفی مشخص داشته باشیم فقط دنبال خوشی‌های زودگذر و بی ارزش بودیم. حالا که میبینیم اینجوری گذشته و چیزی از دستاورد واقعی توی زندگی و تو دست و بالمون نیست، به یه جوون صدا میزنه میگه پسر یه جام می بیار بده به من، چون ممکنه به پیری برسم و اون وقتا دیگه نه جون دارم، نه انرژی، نه دل و دماغ خوشی کردن. در واقع داره میگه قبل از اینکه اون روزهای سخت بخواد برسه و حسرت به دلم بمونه، میخوام همین الان یه دل خوشی داشته باشم، از لحظم استفاده کنم. منظورش اینه که زندگی کوتاهه و وقتی که به فکر آینده و پیری باشی خیلی چیزا از دست میره. پس تا وقتی که میتونی از حالا و جوونیت استفاده کن. امروز تو مسیری که دلت میخواد قدم بردار، چون وقتی که پیر بشی ممکنه که فقط حسرت به دلت مونده باشه. دوش در خیل غلامان درش میرفتم، گفت ای عاشق بیچاره تو باری چه کسی؟ میگه دیشب وسط جمع زیادی از غلام‌ها و خدمتکارا داشتم وارد میشدم که یکی از اونا منو دید و صدام زد که میگه ای عاشق بیچاره داری کجا میری؟ چرا انقدر دلسوخته ای؟ چرا انقدر رنجیده خاطر هستی؟ چرا انقدر حال نزار داری؟ چرا انقدر خمیده ای؟ دنبالی کی هستی؟ جریانت چیه؟ این ماجرای تو چیه؟ یعنی حافظ توی این پیام میخواد بگه که بابا اگر عاشقی، اگر هدفی داری، اگر منظوری داری توی زندگیت، اگه توی راهی قرار گرفتی، قربونت برم اینو بهت بگم که مسیر دردناکه. اگر واقعا داری تلاش میکنی خیلی جاها شرایط باب میل من و تو نیست و اینو دیگران هم متوجه میشن. مثلا اون نوجوانی که کنکور داره، دیدی دیگه، مثلا حتما تو خانواده همه ما ایرانیا مخصوصا تو سالهای گذشته، دهه‌های گذشته اینجوری بود. اون موقعی که بحث مدرک گرفتن و دانشگاه رفتن خیلی باب بود، یه دفعه میدیدی یه خانواده مثلا 1 سال سفر نمیره یا مثلا مهمونی نمیره، یا مثلا اگر شما میخواستید وارد خونه‌ای بشی که مثلا پشت کنکوری داشت، یه شرایط خاصی بود دیگه، هممون یادمون میاد. اینم داره همینو میگه خیلی از مواقع تو سختی داری، شرایط بدی رو داری تحمل میکنی، ولی فقط خودت نیستی که درگیرش هستی، رو دیگران هم تأثیر میذاری، خانواده هم تأثیر میبینه از این قضیه.
یعنی به زبون ساده تر رفیق داری توی عشق غرق میشی و همه میبینن که چقدر داری عذاب میکشی. همیشه گفتیم اگر خیلی وقته که مهمون من توی این کانال هستی، میدونیم که صحبت از عشق میشه، در درجه اول اون هدف، اون رسالتی که توی زندگیت داری. پس یه کمی باید به 2 قدم اطراف خودمون هم نگاه کنیم. آیا امروز من برای خواسته های خودم دیگران رو بهشون صدمه‌ای زدم، خسارتی زدم؟ آیا دیگران تحت تأثیر تصمیمات درست یا نادرست من قرار گرفتن و من امروز چقدر دارم مسئولانه زندگی میکنم؟ کاروان رفت و تو در خواب و بیابان و در پیش، وه که بس بیخبر از قلقل چندین جرسی. میگه کاروان حرکت کرد و تو هنوز خواب بودی وسط بیابون و راه طولانی رو حتی نفهمیدی که چه خبره. وای به حالت که چقدر بیخبر بودی از سر و صدا و هیاهو اون چندین نفر که همراهت بودن و دور و برت بودن. یعنی داره نشون میده که آدم گاهی تو فکر خودش غرق میشه و تو خواب و خیال میره و نمیفهمه دنیا و آدمای دور و برش چه اتفاقی داره براشون رخ میده. آدم میتونه کاملا غافل و بیخبر بمونه حتی وقتی که دیگه هیاهویی نیست، دیگه شرایط باب میلش نیست. دیدی بعضی موقع از یه خیابونی که هر روز رد میشی دفعه سرتو میگیری بالا میبینی یه آسمون خراش یه ساختمون رفته بود، بعد خود میگی این کی ساخته شد؟ در واقع من و تو هستیم که غافل هستیم. حالا این یک مثاله، خب، ولی توی زندگی روزمره من و تو هم یه دفعه به خودمون میای میبینیم که از آخرین باری که مثلا خبر یک دوست رو گرفتیم مثلا خیلی وقت گذشته، از آخرین باری که یه سری به خودمون زدیم خیلی وقت گذشته، آخرین باری که نشستیم با خودمون خلوت کردیم، یک بازبینی کردیم شرایط زندگیمون رو، خیلی وقت گذشته. و یکم صادقانه تر، موشکافانه تر بخوایم بهش نگاه کنیم، میبینیم که خب توی این تایم درگیر چی بودی؟ میبینی درگیر یک بازی بودی که الکی داشتی میجنگیدی، الکی داشتی وقتتو، انرژیتو صرفش میکردی. حالا برای هر کی هر چی میتونه باشه. همین الان چیزی که به ذهنم میرسه از خدا میخوام که تموم بشه. اون بازی هایی که فارغ از اینکه برنده و بازندش باشی داره وقت و انرژی و زمانتو میگیره. بعضی موقع باید فکر کنیم که قراره برنده باشم یا خوشحال باشم. این سوالو از خودت مرتب بپرس. بال بگشا و صفیر از شجر توبازند، حیف باشد چو مرغی که اسیر قفسی. میگه بالتو باز کن و شروع کن به آواز خوندن و پر کشیدن. حیفه یکی مثل تو بخواد اسیر بمونه و نتونه پرواز کنه و صدا و نغمش نپیچه توی گوش زمونه. یعنی این که رفیق جان تو استعداد و توانایی داری که باید آزادتر از الانت باشی. این استعداد و تواناییت میتونه زندگی تو پررنگ و پرشور کنه، اما خودت یا شرایط تو رو محدود کرده. همه این توانایی‌ها و زیباییات داره هدر میره. خیلی راحت ساده داره بهت میگه پاشو پرتو باز کن و آفاز بخون تا بتونی زودتر به خواسته های دلت برسی. تا چو مجمر نفسی دامن جانان گیرم، جان نهادیم و بر آتش ز پی خوش نفسی. یعنی تا وقتی که زندم میخوام به عشق بچسبم و ازش جدا نشم. جونم هم براش میخوام بدم، همه چیزو فدای اون خوشی و لذت لحظه‌ای کنم. انگار داریم خودمونو توی آتش میندازیم ولی حاضر به عقب نشینی نیستم، چون ارزش این لحظه ها خیلی
بیشتر از این حرف هاست. بریم با هم سراغ پیام کلی این غزل، این که چی برای امروز من و تو داره. پیام این فال اینه که عمر آدم خیلی زود میگذره. اگه فقط دنبال خوشی‌های زودگذر و کارهای بی هدف باشی، عمرن چیزی نصیبت نمیشه. حافظ داره به من و تو یادآوری میکنه که زندگی فقط خوردن و خوابیدن و خوشی‌های زودگذر نیست. باید دنبال یه چیز عمیق‌تر باشیم، عشق واقعی، معرفت یا هدفی که واقعا به زندگیمون معنا بده. اون از جام می استفاده میکنه که یعنی به خودمون فرصت لذت بردن و تجربه کردن حقیقت رو بدیم، نه اینکه اسیر روزمرگی‌ها و دلبستگی‌های بیهوده بشیم. حافظ میگه اگر همینجوری بی هدف و گرفتار برای هوس‌هامون بخوایم دست و پا بزنیم، وقتی پیر شدیم فقط حسرت و افسوسه که میمونه. هیچ دستاورد واقعی نداریم و عمرمون تلف میشه. در واقع پیام امروز میگه پاشو از خودت و دنیای سطحی فاصله بگیر. به خدا دیدیم دیگه، اصلا قصد و هدفم حتی همینجا هم این نیستش که بخوایم قضاوت کنیم کسی رو. حتی تو ذهنم هم نمیتونم الان یک موردی رو پیدا کنم، ولی خب دیدم، چرا بخوام دروغ بگم. هستن کسانی که اطرافمون باشن و وقتی که نگاه میکنی بهشون، به شیوه زندگیشون، میبینی چقدر سطحیه، چقدر مادیگرا هستن. نمیتونم بگم خوبه یا بده، ولی پیام داره میگه که یکم فاصله بگیریم از این لایف استایل، از این شیوه ظاهری یکم فاصله بگیریم. دنیا یه چیز دیگه است، یه چیز دیگه لازمه باشه که آدم ارزش داشته باشه، بخواد اینجا حضور داشته باشه، چیزی که روح باشه، چیزی که معنی بده به زندگی. در واقع این پیام داره به من و تو یه تلنگر میزنه و داره از بیفایده بودن زندگی که صرفاً فقط دنبال خوشی و چشم هم چشمی و یک شرایط زود گذر بخوای باشی داره میده. معرفت و معنای واقعی زندگی میگه به خودت بیا و یک معنی جدید واسش پیدا کن. یعنی این که زندگی کوتاهه، فقط دنبال روزمرگی و هیاهوهای دنیا نباش که بخوای توش غرق بشی. دنبال هدف و عشق واقعی باش، کاری کن که وقتی به آخرش رسیدی حسرت نخوری و بفهمی عمرت ارزشمند بوده. خب حالا سوالی که اینجا پس ذهن خود من میاد اینه که زندگیم نباید دیگه اینقدر پیچیده باشه که من ندونم کجا دارم اشتباه میکنم، کجا دارم مسیر رو درست میرم. اینجوری که همش من باید در حال فکر کردن به این باشم که آخ این کار درسته، این کار درست نیست، اینو بگم اینو نگم. اینجوری که دیگه چه زندگی کردنی شد. این که همش انگار ما سر جلسه امتحانی میدونه مراقب انگار داره ما رو نگاه میکنه. در واقع اینجا کلمه‌ای میاد توی ذهن من تحت عنوان بهوش بودن، یعنی هوشیاری. هوشیاری یعنی این که آدم یک لحظه چشمشو باز کنه و بفهمه زندگی کوتاهه و هیچ وقت دوباره بر نمیگرده. یعنی بفهمی نمیتونی کل عمرتو صرف خوشی و کارهای بی‌معنی بکنی و بعدم به خودت بگی ای وای چه فرصت‌های از دست رفت. هوشیاری یعنی یه جور بیداری، یه هشدار دائم به خودت، یه چیزی در گوشه بگی رفیق الان وقتشه که بفهمی چی واقعا ارزش داره و چی هدر دادن عمره. یه آدم هوشیار میتونه بفهمه که زندگی فقط خوردن و خوابیدن و دنبال خوشی‌های زود گذر رفتن نیست. هوشیاری یعنی وقتی میبینی دنیا پر از هیاهو و سر و صداست بتونی فاصله بگیری و ببینی واقعا چی مهمه. یعنی بفهمی چه چیزی آدمو خوشحال میکنه، چه چیزی فقط انرژی و عمرتو میگیره. یعنی قدرت انتخاب داشته باشی و انتخاب درست کنی. یه آدم هوشیار میدونه که هر لحظه عمرش مهمه، میدونه نباید خودشو گرفتار حسادت، غرور یا هوس بیهوده کنه. میدونه هر تجربه‌ای که ارزش داره رو باید بگیره و ازش درس بشه برای ادامه بازی، نه اینکه فقط رد بشه و هیچی یاد نگیره.
پس همه اینا رو گفتم که برسیم اینجا که بهت بگم دست نکن و شروع کن. حتی اگر کم و آهسته باشه ولی شروع کن. یه قدم بردار، یه تغییر ایجاد میکنی و اون قدم میتونه باعث این بشه که انرژی بگیری برای انجام قدم‌های بعدی. در دراز مدت انجام کارهای کوچک ولی مثبت در انتها معجزه میکنه. و این بود پیام امروز. تلنگری بود از کائنات که در قامت کلام حافظ خودشو به من و تو نشون داد. پوینده باشی و پایدار.